خب سلام، شب همگی بخیر. بذار من یه دقیقه مطمئن بشم یه چیز اوکیه. خب بریم ببینیم چه خبره. نورو فکر میکنم نورم اوکی باشه. یه ذره من کمو زیادش کنم. خب یه دونه برد پلی استیشن 5 امروز اینجاست، امشب اینجاست و جز سری های اول EDM 010 و اینکه مشکلش اینه که توی دمای بالا اول یه تایمی ریست می شده، ببخشید، توی دمای بالا یه تایمی ریست می شده و یه چند بار این اتفاق افتاده واسش و بعد از اون الان که روشن میکنی دستگاه رو فقط سیف مود رو باز میکنه، یعنی فقط میره توی سیف مود، بعد همه گزینه ها به جز آپدیت و گزینه آخریه فکر میکنم واسه اگزیت، فکر میکنم فقط همین دوتا گزینه روشنه. یعنی دیتابیس بخوای ریست کنی، کش رو بخوای پاک کنی، تمام این گزینه ها خاموشن، فقط میتونی آپدیتش کنی و اینکه میتونی از سیف مود بیای بیرون. یعنی اولش که این اتفاق افتاده بوده همچنان باش بازی کردن، حالا هر سیستمی که بوده الان ولی روشن میشه دیگه، فقط سیف مود رو اجرا میکنه، یه حالت اتفاق دیگه هم نمیافته. آپدیتش هم با وای فای ارور میده، آپدیت نمیکنه، یعنی با همون لن. و آپدیت آفلاین از طریق USB هم آپدیت کامل تموم میشه، دستگاه ریست میشه، دوباره میاد تو سیف مود. این دوتا مشکل داره. خب اینو اول با هم دیگه بررسی میکنیم، بعد از اون آخر لایو میرم که سوال، دایرکت مسیج ها، کامنت ها و اگه سوالی چیزی هست توی چت بنویسین اونا رو با هم دیگه تا اونجا که بتونم جواب میدم و راهنمایی، کمک، حالا هرچی از دستم برمیاد انجام میدم. خب واسه این که مشکل رو بتونیم برطرف کنیم، اول اینکه دستگاه قبلا جای دیگه هم باز شده بوده، چون من بازش کردم این لیبل مشکی رنگی که روی اون پیچ بالاش میذارن که چیزه واسه گارانتیش و اینا، اون کنده شده بود و دستگاه هم باز کردن. حالا نمیدونم ربطی به الانش داره، قبلا سرویس شده، اینو نمیدونم. این حالتی که میره توی سیف مود چه زمانهایی اتفاق میفته؟ یکیش این که یعنی اونجوری که حالا من اومدم گشتم سرچ کردم و اینا، به این نتیجه رسیدم که یه حالتش اینه که موقعی که میخواد دستگاه روشن بشه یه سری قطعات یا یه قطعه یا حافظه یا هر چیزی رو توی این روند روشن شدن انگار پیدا نمیکنه یا نمیشناسه. حتی بعضی وقتا من دیدم که دیسک ریدرش و این چی بهش میگن، لافک دیسک، هم دیسک ریدرش که سی دی میذاری و دیویدی میذاری یا بلوری هرچی میذاری اون تو، بعضی وقتا زمانی که کابل دیتاش وصله و کابل برقش قطع شده یا وصل نیست یا به هر دلیلی، دستگاه موقعی که روشن میشه میره توی سیف مود. توی همه مدل ها هم اتفاق نمیفته، یعنی من اینو خودم شخصا تست کردم روی مثلا پلی استیشن اسلیم، اینجوری نشد. ولی مثلا روی یکی از همین مدل های قدیمی اومدم کابل برق رو کشیدم، فقط دیتا رو وصل کردم، میرفت توی سیف مود ولی بقیه گزینه ها روشن بود. یعنی میشد دیتابیس و اینا رو پاک کرد، ولی خب مثلا ارور میداد که
این دیسک ریدر متصل نیست، یا فقط هم میگفت متصل نیست، یعنی نمیگفت برقش متصل نیست یا هر چیزی. سلام رضا، الان دیدم مسیج چطور. بچه لایک کنید که همین اول کاری دارین تعداد لایک هم بره بالا، ویدیو رو ساجست کنه به چند نفر، حالا کسایی که میخوام ببینم. خب یه حالتش اینه. یه حالت دیگهش که میره توی سیف مود دستگاه رو نمیتونی آپدیت کنی. ممکنه که مسیر SSD کنترلرش یا حافظش مشکل داشته باشه. یعنی زمانی که حافظه دستگاه مشکل داره، SSD کنترلرش مشکل داره، معمولا اینجوریه که اصلا کلا نمیذاره آپدیت کنی. ولی عجیبش اینه که توی این حالت میگم آپدیت آفلاین رو 100% پر میکنه، ریست میشه، دوباره میاد تو سیف مود. اینم حالت، یعنی سناریوی دوم. سناریوی سومش چیه؟ زمانی که رم مشکل داره یا دما مشکل داره، یعنی مشکل خنک کنندگی داره. ولی توی این دو حالت معمولا توی سیف مود نمیره. یعنی دستگاه اگر رمش مشکل داشته باشه تصویر نمیده، یا بوق میزنه، بوق اشتباه میزنه، مثلا یه بوق میزنه خاموش میشه. و حالت دیگه ولتاژ غیر نرمالیه که از سمت پاور دستگاه میاد. یه حالت دیگه هم اینه که این باتری، خب دیگه بریم اینجا. یه حالت دیگه هم اینه که این باتری ممکنه خالی کرده باشه، چون اینا باتری های 3 ولت هستن، همون باتری های بایوسی هم که روی مادربردهای کامپیوترها پیدا میشه. این هم اگه مشکل داشته باشه ممکنه فقط سیف مود داشته باشه. خب پس در مرحله اول داستان اینجوریه که ما اول بعد این لیکوید متال رو درست کنیم که ببینید به چه وضعیتی افتاده. میبینی این کامل اومده بیرون، این شکلی شده. خب مرحله اول اینه که من اول این لیکوید متال رو یه ذره جمع و جورش کنم، تمیزش کنم، برش گردونم کامل روی پروسسور. دستگاه اول بتونه با دما کنار بیاد، بعدش مسیر چیپ های حافظش رو چک میکنم ببینم اونجا اوکی باشه، و همینطور یه ولتاژ هم باید تست کنم. البته ولتاژ خود پاور رو قبل از اینکه لایو رو شروع کنم تست کنم، پاورش کامل سالمه. پس این سناریوی مشکل، یعنی ولتاژ ناکافی و اینو میذاریم کنار. فعلا اینه که اول بتونیم دمای دستگاه رو پایین نگه داریم، یعنی پروسسور خودش رو بتونه خنک کنه در وهله اول. در وهله دومم میریم واسه تستش، روشن کردنش و اینکه کابلا رو چک میکنم، کابل های برقی که واسه دیسک درایوش و این چیزاش میره. خب بریم اول ببینیم که این داستان، ببینید تمام این لیکوید متال همونجوری که مستحضر هستین، این یه قسمت به این بزرگی نمیتونه خودشو خنک کنه. یعنی چیه؟ یعنی شما زمانی که این هیت سینک رو میذارید روی دستگاه، هیت سینک رو میبندین، لیکوید متال گردشش، یعنی خنک کنندگیش فقط این طرف پروسسور هست و این طرف چون هیچ سطح تماسی با این لیکوید متال نداره، بنابراین گرما رو به خوبی نمیتونه انتقال بده دیگه. چون دستگاه هم ایستاده بوده، میبینی این بالا کلن خشک، همش اومده این پایین. طبق روال همیشگی ما
اول ما از همین گوش پاککنامون استفاده میکنیم، خیسش میکنیم و میایم اینا رو ببین اینجوری از این گوشه میکشیم میاریم جلو. به این صورت. این برام همینطور. تمام. این میشه قدم اول ما. ببین چقدر تمیز و قشنگ همش اومد بالا. از این طرف هم همینطور. این گوشه هم میبینی اینو اینجوری یه ذره فشار بدی قلمبه میاد بیرون. این طرف هم همینطور. خب تا همینم که ما داریم تمیز میکنیم من یه نکته بگم، یه یادم افتاد الان. فکر میکنید که به نظرتون، چون که من میبینم یوتیوب یه قابلیت جدید اومده به اسم، نمیدونم حالا اسمش چی بود، اینکه مثل کلاس درسه، میتونی ویدیوهای اینجوری پشت سر هم چپتر دار اینجوری فصل به فصل قسمت به قسمت داشته باشی آپلود کنی روش. و اینکه مثلا یه آموزشی میخوای بذاری مرحله به مرحله قسمت 1 2 3 همینجوری بری جلو. بعد از اونجایی که خیلی من مسیج میگیرم بابت آموزش و اینا، فکر میکنید که این اصلا به دردتون میخوره که مثلا یه سری آموزش های ابتدایی مثلا نقشه خوندن و چه میدونم کار کردن با مولتیمتر رو دستگاه های مختلف و ایبیابی و این داستان رو، فکر میکنید با وجود اینکه هزاران هزار آموزش این چنینی روی همین یوتیوب هست به درد بخور هست من همچین چیزی ضبط کنم واسه شما یا نه؟ لطفا واسم بنویسید. اگه به دردتون میخوره من میتونم ویدیوهاشو ضبط کنم. که خودم هم یه ذره شک داشت. خب اینجا رو یه ذره تمیز میکنیم این شکلی. این فکر میکنم نه این خط و خش افتاده اینجا یه ذره. اینجا رو میبینیم بالا رو. بچه حتما مواظب باشین که زمانی که دارین این روی چیپ رو تمیز میکنین این قسمت مثل شیشه میمونه، مثل آینه طوره. این نشکنه، ترک بر نداره، گوشه هاش فشار ندین. کوچکترین ترک یعنی کوچکترین ضربه یا هر چیزی به این بخوره این دیگه این برد به هیچ دردی نمیخوره. خب خب این هم از توپ لیکوید متال ما. کاملا اینجا رو تمیز میکنیم که خیلی شیک بسته بشه. خب بعد از اینکه کاملا این رو تمیز کردیم این اکسید شده ها رو
قسمت های اکسید شده. حالا با قسمت خشک اینجوری یه چند تا ضربه بزنید روی این لیکویدتون اینجوری. بعد شروع کنید به این کار چرخشی که سطح پروسسورتون رو پر کنید باشه. این از این. با این کار احتمالاً یه مشکل دما نداریم دیگه، حالا مگر اینکه خود پروسسور خراب شده باشه که اون بحثش جدا. دوباره میریم یه دستمال بر میداریم و این قسمت ابری مانند رو تمیز میکنیم که یه وقت روی سطح برد چیزی نیاد. تمیز کردنش هم با همون الکلتون اسپریتون یه ذره خیس میکنید پارچه که واسه کار داره. اینا مثل کتون مانندن دیگه، چی بهشون میگه. اینا رو بعد به رو به داخل به سمت وسط پروسسور تمیز میکنید. این هم هست. خب حالا بریم ببینیم این سمت SSD مون و SSD کنترلرمون آیا مسیرها همگی درستن و اینکه چه خبره اینجا. مسیر شورت نشده باشه. خب اول یه تست بوق میگیرم. تست بوق هیچ وقت 100% درست نیست ولی خب حدودی. بعد اینکه ولتاژ این باتری هم باید بگیرم دیگه، ببینم اول من گراوندم رو وصل کنم ببینم که ولتاژ این 3 ولتش اوکی. خب کاپ قرمز تو وصل میکنی به بدنه و میای اینجا ببینیم که چه خبره. ویدیوهای توی یوتیوب کامل نیستن. اینجا مسیر بازه. منظورت اینه که ویدیوهای فارسی اینجوریه.
به نظر نمیاد اینجا که ما بوق نداریم. خب ولی یه تست ولتاژ هم میگیرم دیگه. ببینم یه تست ولتاژ هم میگیریم که مطمئن شیم. اوه پاور سوپلای منم پیچش رو باید درست کنم. ولتاژ رو زیادی جابجا می‌کنم. خب. اینجا 12 ولت متصل میکنم به قسمت مثبت و منفی ورودی برق اینجا و ببینم که جریان کشی چجوری بالا میره. 6 2 3 0. خب حالا میایم ببینیم که آیا ولتاژ، یعنی ولتاژی که قراره بره برای SSD مون، SSD کنترلرمون، اون آموزشی که گفتی ویدیوهای داخل یوتیوب کامل نیستن، مخصوصا یوتیوب فارسی اصلا فکر نکنم آموزش نقشه خوانی توی یوتیوب فارسی نیست. عجیب. اینجا سعی میکنم به یه نحوی واسهتون این ولتاژ رو بتونم به نمایش بذارم. حالا بریم ببینیم که ولتاژ اینجا چجوریه. خب اینجا که هیچ. اینجا هم همینطور. نقشه های اینا نیست مثلا گیجه. اینجا 12 ولتمونو که داریم. البته این تا دستگاه رو روشن نکنی که یه ذره ولتاژ گیری که دقیق اصلا نیست. ولی خب من دنبال به نظرم ولتاژهایی که باید باشن که همشون پرزنتن. عجیبه که خب من
احتمال اینکه خود چیپ خراب باشم هست، ولی خب حالا ما نفوس بد نمیزنیم، میریم کار خودمون رو میکنیم، ببینیم به نتیجه میرسیم یا خیر. اینو بذارم این طرف. این کابل HDMI من میرسه اینجا؟ او نه، کابل HDMI من نمیرسه به اینجا. یه دقیقه صبر کنید. خب من این مرشون تمیز کنم این افتضاح رو، بعد ببینم چجوری تستش. کابل HDMI من دقیقا تا اینجا میرسه که بیشتر نمیرسه. اصلا دستم نمیرسه به اینجا. نه نمیرسه. چجوری تصویر اینو بگیریم؟ خب اینجا هم به همون صورت اینا رو یه ذره الکل و رو به داخل تمام این لیکوید متال اینجوری میاریم بالا. آهان توی زمانی که فکر کنم نمیدونم اینو گفتم اولش یا نه، ولی زمانی که مشکل حافظه و اینا هم هست، یعنی آپدیت نمیشه، ممکنه که از خود چیپ حافظه نباشه و از SSD کنترلرش باشه. SSD کنترلر همون چیپ بزرگ سبزه که بغل خود حافظه قرار داره. حالا نشونتون میدم. این چقدر وضعیتش خراب، اینجاش درست نمیشه. خب ما بیای با برس زبر آغشته به لیکوید متال یه ذره اینجا رو اینجوری، چون این هیت سینکه دیگه، اینجا خیالت راحته که اتفاقی واسه پروسسورت نمیفته. Yes.
بعدش هم که اینجا رو تمیز کردیم، مرحله آخرم یه دور با دستمال میکشیم که کامل تمیز شه. این از این. حالا بریم یه دور تستش کنیم ببینیم چی میشه. فقط برق رو بس کنم ببینم. بازم میره توی سیف مود. ببین چون هنوز تا روشنش کردم. این درجا سفید میشه. خب من یه دقیقه تصویر بگیرم. خب مشکل حس میکنم برطرف شد، ولی هنوز مطمئن نیستم چون الان دیگه گزینه ها، یعنی زمانی که فقط آپدیت رو نشون میداد، یعنی فقط همون اگزیت و آپدیت رو نشون میداد، الان همه گزینه ها روشنه، ولی خب همچنان سافتورش مشکل داره. یعنی که بعد دوباره شما میاید توی این سایت، اصلا هم نمیدونم چرا اینجوری شده بود، چون که این عجیب ترین چیزیه که من تا حالا دیدم. معمولا همیشه اینجوری که اگر مشکل لیکوید متال داره، مشکل دما داره، ربطی به سیف مود نداره. ولی خب اگه حافظش خراب شده باشه که اصلا این بورد غیر قابل استفاده است، دیگه کارش نمیشه. ولی تنها در یه صورت میشه چیز کرد، مطمئن شد که SSD کنترلرش، SSD کنترلر پلی استیشن، SSD
کنترل PS5 خب یه دونه چیپ حالا اگه پیداش کردم چیپ CXD، یعنی الان این دوباره بکشم بیرون سب کنم. چیپ CXD که سبز اینجاه، بغل همونجا که الان داشتیم اندازی ولتاژ رو اندازه گیری میکرد. بعد اونو اول ریبال کرد، ولی من میگم فکر نمی کنم مشکل از اون باشه، چون که الان بعد از اینکه لیکوید متالش رو درست کردیم توی سیف مود که میره دسته رو یه دقیقه وصل میکنم، دکمه پلی استیشن رو میزنم، همه گزینه ها رو نشون میده دیگه، فقط دوتا گزینه است. متاسفانه اونور من کابل دو سه متری ندارم، از اون ورم تصویر اون تلویزیون رو نمیدونم چجوری بندازم اینجا. خب حالا سیف مود که رفتین دیگه، کلید این دکمه پاور این پایین رو که میزنی باید نگه داری، دوتا بوق میخوره و میره توی سیف مود که اونجا دستت رو وصل میکنی، دکمه وسط PS رو میزنی که وارد سیف مود میشی، بعد گزینه های مختلف داری واسه ریستش و همه چی. اینجوری بود که فقط میشد آپدیتش کرد و بیای بیرون، ولی الان همه گزینه هست. پس باید یه بار آپدیت کنم که سافت آپدیت هم یه ذره طول میکشه. سافتور پلی استیشن هم اگه میخوای آپدیت کنی به صورت آفلاین از توی خود سایتش دانلود کن، توی خود پلی استیشن سپورت که بری، یه لحظه ببینم. خب اینجا توی پلی استیشن سپورت که بیای، 1000 تا گزینه هست جلوت که بهت میگه که میخوای همینجوری دستی آپدیت کنی یا با PC میخوای این کار رو انجام بدی یا هر چیز دیگه. ولی شما میایین بالا میزنی که آخرین سافتور، آخرین نرم افزاری که واسش هست چیه. اینجا اتوماتیکلیشه نه. خب اینجا نشه دانلود سیستم سافتور فایلز، یه دونه فایل به شما میده. چقدر اینجا پیچیده است، چقدر پیچیدهش کردین آخه. خب بیا اینجا فایل رو من بده دیگه. ایوه سب کن. آها این پایین اینو که بزنی یه دونه فایل به شما میده که فرمتش PUPه. این فایل رو که دانلود کنی از اینجا، این پایین که میای یه فایل PUP بهت میده که این رو باید بریزید روی فلش تو باید FAT فرمت کنی فلش تو، بعد توی فلشت ببین اینجا نوشته FAT32 یا EXFAT، فرمت میکنی فلش تو، بعدش فایلی که دانلود کردی که فرمتش PUPه اونو باید توی
خود فلش یه فولدر درست کنی آپدیت و این فایل PUP رو بذاری توی این فولدره. بعد زمانی که USB جلوی کنسول USB تو وصل میکنی، میری روی سیف مود، بعدش میای میگی که USB تو که وصل کردی یا آپدیت آفلاین داری یا آپدیت آنلاین داری، که آفلاین رو انتخاب میکنی از طریق USB. یک و خورده گیگابایت روش نصب میشه، ریست میشه. من اینو بعد برم تست کنم الان، ولی مشکل این حرارتش وقتی که لیکوید متال الان درست کردم، گزینه ها رو واسم درست کرده، حس میکنم مشکل برطرف شده باشه و ربطش هم اصلا نمیدونم. یعنی واقعیتش رو بخواین اولین باری که اینجوری شده، اصلا نمیدونم این لیکوید متال کلن چه ربطی داشت به اینکه این دستگاه میره روی سیف مود. اونم خبرشو بهتون میدم بعد از نصب. ولی بدترین حالتش اگه حافظه خراب شده باشه که من هیچ کسی نمیتونه کار خاصی بکنه، من اینکه کل برد عوض شد چون اینا حافظه هاشون قفله. حتی اگه حافظه اکسترنال SSD هم بذاری اینجا، نمیتونی روش نرم افزار خود پلی استیشن رو نصب کنی. خود نرم افزار اورجینال پلی استیشن که ران میشه موقعی که روشنش میکنی فقط روی SSD خودش نصب میشه. ولی میتونی اگه مسیرت شورت نیست و هیچ مشکلی نداره، اون چیپ سبز رنگی که وسطش یه مربع شیشه یه SIE CXD، اونو میتونی یه دور ریبال کنی یا اینکه بلندش کنی ببینی پایه‌اش خراب شدن یا نه. دیگه الان من اگه بعد اول آپدیتش کنم، اگه آپدیتش کنم درست بشه دیگه این کار رو نمی کنم. ولی حالا ریبال کردن چیپ هم دیگه خودت دستت تو کار بلدی. اگرم مشکل دیگه ای شد مجبور شدم چیپشو کلن عوض کنم یا دیدم نیاز به سیم کشی داره، دوباره اونو یه ویدیو میکنم با هم دیگه این کار رو انجام بدیم. الان دیگه کار بیشتر از اینی از دستم بر نمیاد تا اینکه یه دور نرم افزارشو نصب کنم ببینم چه اتفاقی میفته. آره خب بریم ببینیم که واسه امشب یه ذره، در حقیقت من میخواستم یه دونه، حالا شاید هفته دیگه این کار رو انجام بدم. یه دونه آیپد داریم که حافظش خرابه، SSD اونو بخوام عوض کنم، احتمالا ویدیوی اونو بگیرم ببینیم حالا چه جوری میشه. همه چی ریخته به هم دیگه. خب بچه اگه سوال مالی چیزی هست واسم بنویسین، لایک کنید ویدیو رو نگاه کن. الان چند نفر دارن ویدیو رو میبینن، فقط یه دونه لایک کردن. عجیب. بریم ببینیم که کامنت، دایرکت مسیج، سوال چی هست که جواب نداده باشم. اونا رو با هم دیگه ببینیم چی به چیه. خب میام اینجا. جدیدترین ها اول ببینم چیزی. خب هیچ. خب از یه فروشنده 2 تا، ببینم چیه داستان این. خب یکی نوشته که از یه فروشنده 2 تا مگنتی سفارش دادم. احتمالاً چون که واسه ویدیوی تعمیر دسته پلی استیشنه، شاید منظورش همون هال افکتیه که واسه پلی استیشنش سفارش داده دستهاش. از یه فروشنده 2 تا مگنتی سفارش دادم، اما متاسفانه از همون آنالوگ ساده که فابریک دسته بود فرستاد فلان، یه چیزی هم بعدش گفته. آنالوگ هر دو دسته رو تعویض کردم و کامپیوتر نداشتم کالیبره کنم و یکیشون هنوز دریفت میزنه. میشه با چی غیر از سیستم کامپیوتر کالیبره کرد؟ با چی که
مطمئن نیستم ولی توی تنظیمات خود پلی استیشن هم فکر می‌کنم واسه کالیبره باشه. PS5 controller calibration اگه هست بچه هایی که دارن نگاه میکنن واسه منم بنویسن، چون من تا حالا با خود پلی استیشن کالیبره نکردم، نمیدونم. اگه هست بنویسین که من بدونم. اینجا حالا من یه سرچ کنم. You can calculate free online tool. خب این که فقط آنلاینه. Connect your PS5 controller to a computer using USB cable. اینجا هم دوباره همونه. Temporary calibration. اینم که همونه. اینم که همونه. نه با پلی استیشن نمیشه کالیبره کرد. خب پس با پلی استیشن نمیشه کالیبره کرد. همین توی این کامنت جواب میدیم که خب اینجا نه، متاسفانه با خود پلی استیشن نمیشه کالیبره کرد. تنها راهش همون اتصال به کامپیوتر و وبسایت رایگانی هست که برای کالیبره کردن استفاده میشه. خب اینو جواب دادیم. ایکس باکس میشه. آره ایکس باکس تو خود ویندوز هم نصب میکنی، یعنی دستتو وصل میکنی توی خود تنظیمات ویندوز هم یه وین دی اس نمیدونم چی داره که میشه روش کالیبره کرد. داداش دسته من کامل بیرون از بازی کار میکنه، اما وارد بازی که میشم مثل ردد و لست آف آس کار نمیکنه. اگه دستت با همه بازی ها کار میکنه توی یه بازی کار نمیکنه، فکر میکنم مشکل سخت افزار دستت نباشه. مشکل احتمالا یا باگه یا نرم افزار، یعنی بازیه مشکل داره، یا چه میدونم یه چیزی تو تنظیمات دستکاری کردی. بذار همینو بنویس. اگر دستت توی بازی های دیگه کار میکنه و فقط توی همین دو بازی مشکل داره، مشکل سخت افزاری از دسته نیست. یه چیز دیگه هم نمیدونم. خب من چی؟ آها داداش من دست آها واسه یکی از ویدیوهایی که چجوری کنترل رو باز میکنم نوشته که داداش من باز کردم خار شکسته، الان چی کار کنم؟ شکسته دیگه، کاریش نمیشه که. میخوام مولتیمت بخرم برای تعمیرات پلی استیشن و موبایل. تعمیرات پلی استیشن و موبایل. مولتیمت واسه بستگی خیلی به این داری که چقدر میخوای هزینه کنی. ببین مولتیمتر هستش 40 یورو، 50 یورو، حالا یا دلار. مولتیمترای قول ریگول هستن، ریگول فکر میکنم اسمشونه، که رومیزیان، اونا میشن دیگه 800 تا اینا. یکی از پلن های خودم هم اینه که در آینده ریگول بگیرم. ولی مولتیمتر در حد همین مولتیمتر مثلا کدوم مدل رو بهت بگم، خیلی زیادن. تا 100 یورو آخه ببین 100 یه جاییه که یه ذره باید حواست باشه، یعنی همون در حد 40-50 یورویی رو بگیری فکر کنم کار 100 تایه رو واسه انجام میده. یه ذره هم بستگی به این داره مارکشیه، یعنی که تو میای مولتیمتر رو، یعنی همشون
یه جور دارن کار میکنن، فقط بدنه هاشون و مارک هاشون عوض میشه. یعنی مثلا 5 تا مولتیمت میگیری انگار یه مارکه، یه شکل، فقط اسمشون فرق میکنه. میدونی چی بهت میگم؟ بعضی وقتا تو میای یه پول زیاد میدی یه مولتیمت میگیری، در اصل همون مولتیمت ارزون است، فقط چون بحث برندینگش و ایناشه گرونتر خریدیش. ولی مثلا مولتیمتر چه کدومو بذار بهت بگم. مولتیمتر مثلا اگه بدون اسیلیسکوپ بخوای DT17N فکر میکنم انتخاب بدی نباشه. DT واسه توی انجام بنویسم DT17N بد نیستش، اینو یه نگاه بکن. بعد مارک های زیادی هم DT17N رو دارن و حالا دیگه الکی پول بالا نده چون داری همون DT17N رو میخری دیگه. مثلا خود شرکت آیفیکسیت هم DT17N رو داره، منتها همونه، فقط طراحیش فرق میکنه. مولتیمت های دیجیتال هم هستن که میتونی تصویرش رو روی چیز داشته باشی، تصویرش رو روی کامپیوتر داشته باشی، اون دیگه قیمتش چند برابر میشه. حالا DT17 رو یه نگاه بنداز، من تایم خیلی زیادی باهاش کار میکردم. دیگه چه مولتیمتر برند خوبم اگه بخوای بگیری فلاک فکر میکنم اسمشه، ولی خیلی قیمتاش عجیب غریبه. FLUKE. من با این دوتا کار کردم دیگه، بقیه رو زیاد در جریان نیستم. آره خب بریم ببینیم دیگه چی هست اینجا. خیلی عالی، قسمت نشده تو لایو باشم. خب اینم که چی، من چجوری دستگاه بفرستمم که هیچی. ای. خب اینم تا اینجا. حالا برم دایرکت مسیج ببینم چیزی نیست. فلانکه ان نداشت یا داشت. ریگل دیگه اون دیگه خدای، اگه بخوایم رومیزی خیلی حرفه‌ای داشته باشه یه تقریبا 800 یورو میشه. ولی در حد اینکه حالا میخوای تازه یه دونه بگیری تا حالا نداشتی یا کار نکردی، همین DT17 اینو بگیر، اون بد نیست. خب ببینیم مسیج های من چرا خب اینو جواب دادم فکر میکنم، اینم جواب دادم. خب یه سوالی چیزی دیگه فکر نمیکنم باشه، بقیه‌اش هم که یه سوال نیست. آره همین، اینم از اینم از ویدیوی امشب. مخلصم، دمتون گرم. راجع به اون مبحث هایی که اگه بخوایم اینجوری کورس بذاریم، آموزش باشه، بذارم اون حتما مثلا بنویس چه چیزایی به درت میخوره که اونم ویدیوشو کم کم ضبط کنم. ذره اینجا همه چی تنگ و کوچیک موچیکه، بعد یه سیستمی هم بچینم واسه اینکه یه دونه مانیتور بغلم پشتم یه جایی باشه که بتونم تصویر این کنسولا رو بندازم روش. همیشه آخه سخت افزاری نیست دیگه، الان مثلا این مثلا باید یه چیزی نرم افزاری ببینیم. یه داستان دیگه هم هست، این که این
کارت کپچر من 2 تا HDMI میخوره، ولی من چند بار تا حالا اینو وصل کردم بهش، یعنی 2 تا تصویر اومدم ازش بگیرم نشده. حالا اونم باید چک بکنم. همین، دمتون گرم، شبتون خوش و به هر چیزی که لیاقتش رو دارید در زندگی برسین، سالم و سلامت و جیب پرپول. شب همگی بخیر تا هفته دیگه.